سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوب دوستان، امروز میخوایم الگوی این کت رو در بیاریم. برای الگوی این کت ما به اندازه‌ای نیاز داریم که من اندازه ها طریقی که با اندازه گیری کنید رو الان روی مانکن بهتون نشون میدم. ما به اندازه دور گردن نیاز داریم. 1 متر رو برمیداریم میذاریم دور گردن و متر رو میارم به این سمت اینجا. این متر جایی که این متره، این نوک این متره میخوره رو این دقیقاً اینجا. الان اندازه دور گردن این مانکن 34 سانتی متر است. بالا چسبیده گذاشتم به این صورت. این اندازه دور گردنش هست. خب اندازه دیگه که ما نیاز داریم اندازه دور سینه هست. متر رو به صورت عمود موازی، حالت کجکی نباشه، مثلا بالا پایین باشه، دقیقاً صاف میذاریم پشت کمر و از روی برجسته ترین قسمت باستن رد میشه. اینو میارم بالا، کج نباشه کارم. این حالا این لیزه، یه لباسی هم تنش نیسته. این لیزه بچه‌ها، شما حتما متر رو عمود بذارین پشت کمر، از برجسته ترین نوک سینه رد میشه و برای اندازه گیری متر رو میارین روی یکی از سینه ها. توی وسط سینه اندازه گیری نمی‌کنین. اینجا مثلا برای این اندازه دور سینه شده 84 سانتی متر. ما به اندازه دور کمر نیاز داریم، ضروری نیست ولی اندازه‌شو میگیریم. تو گودترین قسمت کمر، اینجا که گودترین هست، متر رو میذاریم و اندازه‌شو. بعد لباسی هم که با بپوشین وقتی میخواین اندازه‌تون رو بگیرین، یه لباس نازک باشه، لباس خیلی ضخیم نباشه. اندازه دور کمر این بالات چسبیده 62 سانتی متر است. خب ما متر رو میذاریم رو برجسته ترین قسمت باستن و به اندازه دور باستن هم باز ما نیاز داریم. برای این 86 سانتی متر هستش. ما به اندازه بلندی کمر نیاز داریم که دقیقاً از رو سرشانه متر رو میذاریم، از این گوشه گردن یا سرشانه این گوشه گردن متر رو میذاریم تا گود ترین قسمت گردن. برای این شده 38 تا 39. برای این شده دقیقاً بخوام بگم 39 سانتی متر است. پس از این گوشه گردن متر رو میذارم، از روی این نوک سینه برجسته سینه رد میکنم، دستمو اینجوری اینو یکم میذارم میره پایین و توی گود ترین قسمت کمر این میشه اندازه بلندی کمر. به اندازه بلندی باسن هم نیاز نداریم، چون اندازه قدتون رو که بدونید تقسیم به 8 که بشه اندازه قد باسن از کمر تا باسن به دست میاد. مثلا برای کسی که 160 سانتی متر هست تقسیم به 8 میشه و اندازه بلندی باسنش میشه 20 سانتی متر. سرشونه متر رو میذاریم از این گوشه سرشونه، از این جایی که گردن تموم شده تا بالای سرشونه، تا جایی که دیگه دستامون هنوز نیفتاده این گوشه. این میشه سرشونه این. برای سرشونه این 13 تا 14 سانتی متر است. برای کارور جلو و پشت ما از جایی که دست دقیقاً از بدن جدا میشه متر رو میذاریم تا این یکی، تا وقتی که دست از بدن جدا میشه دقیقاً اینجایی که داره دست قطع میشه اینجا تا اون اندازه میشه کارور ما. برای کارور پشت هم تیکه پشت همون جایی که دست داره از بدن جدا میشه متر رو میذاریم. کارور پشت و جلو اندازه هاشون با هم دیگه متفاوت هستش. خیلی خوب دوستان، بریم با هم دیگه الگوی لباس رو در بیاریم. بچه من خطکش داشتم گمش کردم، الان سفارش دادم هنوز نرسیده، ولی چون من نیاز دارم هی خط رو موازی بکشم اینو به عنوان خطکش در نظر گرفتم. خب از این گوشه کار این اگه شما این کاغذ الگو که داشته باشین که خیلی کارتون راحت هست، یعنی رو دلای بسته اینور تیکه پشت رو در میارین، اون برم تیکه جلو رو در میارین. اگه مثل من باشه که کاغذ الگو نداشته باشیم ما باید تیکه جلو رو در بیاریم، بعد که تیکه جلو رو در آوردم تیکه پشت هم از رو همون در میارم، بعد تیکه پشت رو قیچی میکنم کپی میکنم، تیکه جلو رو در میارم. تیکه پشت جلو شبیه هم هست، فقط برای یقه‌شون و کارورشون یه ذره متفاوت هست. خب کارو از اینجا کارو شروع میکنیم. از این گوشه 90 درجه از اینجا به اندازه 1/5 دور گردن به اضافه 1 سانتی متر میایم پایین. 1/5 دور گردن به اضافه 1 سانتی متر برای من اینا رو چک کنم. برای من این دور گردنم 34 تقسیم بر 33 تا 4 تقسیم به 5 کردم، 7 5 تا 35 تا میشه 6 و 8 به اضافه 1 سانتی متر میکنم میشه 7 و 8. برای من همون 33 در نظر میگم، 33 بوده زیادتر نمیکنم. تقسیم به 5 به اضافه 1 میشه 6 و 8 7 سانتی متر در نظر میگیرم. خب من به اندازه 7 سانتی متر از اینجا میام پایین.
از این خط به اندازه 7 سانتی متر میام پایین، از این خطم به اندازه 7 سانتی متر میرم اونور. خب اینو به صورت عمود میارم تا همون پایین، اینو هم همین کارو میکنم و اینو به صورت هلال وصلش میکنم به اون بالا. این یقه بعداً دوباره تغییراتی درش ایجاد میکنیم. حالا فعلا برای اول کار میکشیمش. به اندازه قد کمر، یعنی از سرشونه تا کمر رو از اینجا، از این گوشه کاغذ این بالا هسته میایم داخل. برای من قد کمر 37 سانتی متر بوده، من به اندازه 37 سانتی متر اومدم پایین. این خطی که اینجا اومدم موازی رسمش میکنم با این خط، یه خط موازی از اینجا رسم میکنم با همون خط دیگه. من اینو استفاده میکنم که خط هم موازی در بیاد. خب اینو اسمشو میذاریم خط کمر. حالا از خط کمر به سمت پایین، حالا اندازه خط کمر تا باسن بچه‌ها قد کاملتون هر چقدر باشه، مثلا 160، مال من 159، من 160 در نظر میگیرم، تقسیم به 8 میکنیم. عدد به دست آمده هر چی که بود میشه فاصله خط کمر تا باسن. این یه اندازه رو میتونین به اندازه میتونین خودتون با دست رو متر بگیریم. برای من 20 سانتی متر، 20 سانتی میام پایین و یه خط موازی رسم میکنم اینجا. بچه شما اگه خودتون خیاطین قطعا الگوی بهتری میتونین آماده کنین. این یه الگوی خیلی ساده است که من اگه بخوام لباس درست کنم همینجور روی پارچه میذارم و بعد اضافه دوخت میدم و قیچی میکنم. این همچین الگوی پنس هم نداره. من راضیم ازش، ولی اگه شما خودتون خیاطین الگوی بهتری دارین میتونین الگوی خودتون رو در بیارین. حالا از این خطی که اینجا من اومده بودم پایین بنزه 1/5 دور گردم به اضافه 1، از اینجا تا اینجا رو نصف میکنم 15 سانتی متر. خطی که به دست میاد اسمشو میذارم خط سینه و یه خط عمود رسم میکنم موازی با اون خط بالایی. اینم خط سینه. فاصله اینجا تا اینجا رو باز نصف میکنیم و هر چی که به دست اومد میشه خط کارور. اینم دوباره یه خطی موازی با اون خط ها من رسم میکنم. اینم میشه خط کارور. حالا به اندازه 1/4 دوره این میشه خط باسن. خط باسن رو خط باسن به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 6 سانتی متر خارج میشم. چون کارمون اوورسایزه من 6 سانتی متر خارج میشم. شما اگه کمتر گشادی میخواین کمتر داخل بشین. خب 6 سانتی متر که من داخل میشم، کار من گشادیش چقدر میشه؟ 6 4 تا میشه 24 سانتی متر. 3 سانتی متر هم برای جلوی کارمون هست میشه 27 سانتی متر. یعنی الان من وقتی 6 سانتی متر اینجا اضافه کنم 27 سانتی متر آزادی دارم. یعنی اگه دور باسن 95 باشه به اضافه 27 میشه 95 105 115 میشه 117. یعنی در نهایت دور کار ما، این کاری که به دست میاریم دور تا دورش میشه 117 سانتی متر. قسمت پایین لباس میشه 117 سانتی متر که من این اندازه هست که همونیه که من میخوام باشه. به خاطر همین من به اضافه 6 میکنم. شما اگه کمتر میخواین کمتر برین داخل، 1/4 دور باسن رو مثلا به اضافه 5 یا 5 و نیم کنین. خب برای من این اندازه اینجا نگاه کنم به اضافه 6 سانتی متر 95 تقسیم بر 4 2 4 تا 8 تا 15 تا 3 4 تا 12 تا 23 و نیم بوده. برای من 23 و نیم بوده. به اضافه 6 سانتی متر میکنم میشه 29 و نیم. پس من از خط باسن به اندازه 29 و نیم میرم داخل و علامت میزنم. این حالا از خط سینه به اندازه 1/4 دور سینه، 1/4 دور سینه به اضافه هر اندازه‌ای که اینجا اضافه کردی اینجا هم همون قدر اضافه می‌کنی. من 6 سانتی متر اضافه کردم، اینجا هم 6 سانتی متر اضافه می‌کنم. 84 رو تقسیم به 4 می‌کنم میشه 22. به اضافه 6 می‌کنم 22 به اضافه 6 میشه 28 سانتی متر. خب حالا به اندازه کارور جلو 1/2 کارور جلو رو به اضافه فضای اضافی 1.5 تا 2 سانتی متر میکنید و از اینجا میریم و علامت میزنیم. برای من رو هم دیگه میشه 18 سانتی متر.
این تیکه اینجا هست که من عمود اومدم پایین، اینجا رو تقسیم به 2 میکنم، 7 سانتی متر هستش، برای من میشه 3 سانتی متر و نیم. تقسیم به 2 میکنم و اینجا یه خط موازی رسم میکنم که این میشه خط سرشانه. خب حالا به اندازه سرشانه از این گوشه کار متر رو میذارم یا خط کشمون رو. سرشانه من 14، 13 و نیم 14 است، من 14 در نظر میگیرم. از این گوشه میذارم، متر رو میچرخونم تا وقتی که عدد 14 بیفته رو اون خط پایین. خب این شد 14، این میشه سرشانه من سرشانم رو رسم میکنم اینجا، این میشه سرشانه. خب حالا یه خطی از اینجا به اینجا رسم میکنم به خط کارورم. این خط نباید کاملا اینجوری حالت خط کشی شده باشه، بعد من دست چیزاشو ندارم، من مجبورم دیگه اینجوری رسم کنم. خب این خط رو به اینجا رسم میکنم، میشه خط سرشانه. حالا برای خط حلقه آستین بچه ها، من برای حلقه آستین بلندی حلقه آستینم رو میخوام بیام پایین تر از این اندازه. خب اندازه ای که ما برای بلندی یه فرمول هست برای خط حلقه آستین ما میتونیم استفادهش کنیم، میشه 1/10 دور سینه به اضافه 12.3 میلیمتر. این اندازه رو 1/10 دور سینه برای من 84 تقسیم بر 10 میشه 8.4 به اضافه 12.3 میشه 20.7 سانتی متر. خب من الان به اندازه 27 سانتی متر از اینجا میام پایین. خب یعنی ما باید اینجا باشیم. الان خط اینجا، بعد اینو اگه باز هنوز دوست داشته باشین به اضافه 1 2 میکنین اگه باز بخواین هنوز بلندتر باشه، ولی اندازه‌ای که من میخوام در نظر بگیرم همین هست، یعنی از خط سینه‌ام 1.5 سانتی اومد پایین‌تر کار من. شما میتونی 1/10 دور سینه به اضافه 12.3 میلیمتر کنی عدد رو بیاین پایین و اینجا، یعنی اینجا که خط سینه در نظر گرفتم برای من اینجا در اومد. و اگه باز دوست داشتین هنوز بلندتر باشه یکم دیگه بهش اضافه کنید، ولی به نظر من همینقدر کافی هستش. خب حالا از اینجایی که من نقطه گذاری کردم به صورت هلال رسمش میکنیم. 1 تا 2 سانتی متر اینجا صاف میام به این صورت، بعد اینو به صورت هلال به این رسمش میکنم. شما اگه باز بخواین رو خط دقیقاً رو خط سینه میتونین این گودی رو رسم کنین. من خواستم یه ذره آستینم بیاد پایینتر، این اومدم پایینتر، 1 سانتی خورده از سینه اومدم پایینتر، 1 سانتی متر از سینه اومدم پایینتر از خط سینه. خب اینو به این صورت رسم میکنیم. اینم الان سرشونه ما مشخص شد. حالا برگردیم قسمت این تیکه. یه خط از این جایی که خط سینه هست به خط باسن رسم میکنیم. خب ما پنس نداریم، ولی من دوست دارم کارم راسته نباشه، دوست دارم این کارمو تو کمرش رو بگیرم. من به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر میام داخل و این بالای کار رو اون خط سینه رو اونجا که علامت زدیم برای حلقه آستین من از اونجا وصل میکنم به خط کمر که اومدم داخل. شما هم برای سایزتون اگه اختلاف کمر و باسن زیاد هست زیاد شما هم میتونین 2 سانت و نیم بیاین داخل مثل من. البته من 3 سانت اومدم که اینجا رو هلال میکنم که میشه همون 2 سانت و نیم. میخوام خیلی حالت زاویه دار نباشه. شما هم میتونین همین کار رو انجام بدید. اگه اختلاف باسن و کمر کم هستم 1.5 سانتی متر داخل شید. این لباس شما میتونین بالای زانو باشه، زیر باسن باشه، رو باسن باشه، کوتاه باشه، همین قدر باسن باشه، اضافه هم نکنین. هر جوری که دوست دارین لباستون بلندی داشته باشه اضافه میکنین. بلندی مثلا قد کل لباستون رو که گرفته باشین از سرشونه گرفتین تا اونجا متر رو میذارین و اندازه‌ای که در نظر گرفتین و اینجا علامت گذاری میکنین. من دیگه این که خط باسن باشه من حدوداً 7 سانتی متر میام پایین، 7 سانتی متر تا 7 سانتی متر و نیم میام پایین و اینو میذارم بلندی لباسم. بلندی لباسم میخوام همینقدر فقط بلندتر باشه، خیلی نمیخوام. این میشه بلندی لباس. حالا میخوام از خط باسن به بلندی لباس وصل کنم. این خطی که اینجا تو کمر هست و به این صورت میگیرم، خیلی به اونور نمیبرمش، یه ذره از خط باسن اونورتر میرم و اینو به اینجا رسم میکنم.
خیلی نمیرم داخل. یعنی الان بخوام بهتون بگم حدوداً 1 سانتی متر انگار از این خط باسم من رفتم اونورتر برای پایین لباسم. خیلی نمیرم. اینجاش هم یه ذره حالت خیلی تیز تیزک نباشه. اینم از این. فکر کنم الان همه کار این تیکه جلو هست. حالا برای یقه کار. اینجا یقه اولیه کار ما اومدیم داخل و چون که ما میخوایم یقه اضافه کنیم میخوام اینجا رو هنوز برم داخل از این کار. از سرشانه‌ای که گرفتم 4 سانتی متر دیگه داخل میشم. شما هر چقدر که دوست دارین داخل شید، میتونین کمتر یا بیشتر باشه. اینجا علامت گذاری میکنم. یه لحظه من خودم اندازه بگیرم. برای من اندازه است. از اینجا علامت میذارم و این هلالی که کشیده بودم رو به اونجا وصلش میکنم. خب الان خط حلقه یقه من اینجاست. این خط اولیه بود. این برای تیکه جلو. الان برای تیکه جلو میشه این و این. حالا تیکه پشت بچا. تیکه پشت فقط شبیه همینه، فقط برای سرشونش تیکه کارور جلومون با پشتمون متفاوت است و این حلقه رو. خب دیگه مستقیم برای تیکه جلو هم همین جایی که اینو علامت الان گذاشتیم کارا رو انجام میدیم، همینجا اینو علامت میزنیم. از این گوشه هم 2 تا 3 سانتی متر میایم داخل. من 2 سانتی متر 3 سانتی متر میام داخل و اینو هم به صورت هلال، تقریبا هلال میشه، به اینجا وصلش میکنم. اینم از این. خب الان این میشه تیکه پشت من. برای تیکه پشت این یه ذره میشه. حالا برگردیم برای کارور جلو. برای کارور پشت کارور پشت 1/2 کارور پشت به اضافه 2 سانت تا 2 سانت و نیم از اینجا میایم داخل. برای کارور پشت برای من 34 هست. 1/2 میشه 17 به اضافه 2 میشه 19 و نیم. برای من تقریبا اندازه است، یه ذره اختلاف داره، نیم سانتی متر. و این خط سرشانه رو به اینجا الان وصل میکنم و این شیبی که برای تیکه جلو اینجوری کردم برای تیکه پشت کمتر، به این ملایم تر میذارم به این صورت. اینم میشه تیکه پشت. حالا ما کاری که میکنیم اول تیکه پشت رو قیچی میکنیم و تیکه پشت رو میبریم روی یه کاغذ، روی دولای بسته یه کاغذ الگو کپی میکنیم. بعد که کپی کردیم تیکه جلو رو ازش خارج میکنیم. خب تیکه پشت میشه این یقه. این یقه‌ای که این با هست میشه تیکه پشت. اینم سرشانه فقط تیکه پشت در کارو چه ذره فرق داره. پایین کارم من بیام قیچی کنم. خب الان سرشانه این حلقه آستین قسمت پشت رو من میخوام قیچی کنم، چون اول میخوایم تیکه پشت رو کپی کنیم روی کاغذ. خب الان دولای بسته کاغذ رو میاریم و تیکه پشت رو روش کپی میکنیم. من کاغذم کوتاه هست، به این صورت دولای بسته‌ش رو گذاشتم. تیکه پشت رو میذارم این گوشه اینجا و روی این کار رو کپی میکنم. ولی قبلش من باید برای این تیکه‌ای که کوتاه هست یه تیکه‌ای رو اضافه کنم. کار من کم هست و من مجبورم که اضافه کنم که احتمالا همین رو بهش اضافه کنم. خب بچه من اینو چسب میزنم به این. لازم چک کنم. آره اگه اینو اضافه کنم اندازه میشه. برمیگردم که با هم تیکه پشت رو روی این کاغذ کپی کنیم. خیلی خب بچه من این تیکه رو چسبوندم. الان میخوام این تیکه پشت هست، ما هنوز تیکه جلو رو خارج نکردیم. میخوام بذارمش اینجا کار رو کپی کنم. من اینوری میذارمش به خاطر اینکه میخوام کارم اونجا باریک هست، ممکنه نرسه کار من. خب اینو میذارم قشنگ میچسبونمش به این گوشه و الان با یه دونه خودکار دور این رو همون جور که اینجا هست با خط میریم.
اینم تیکه پشت. الان من رو دلای بسته است اینجا بچه. الان تیکه پشت رو قیچی میکنم به این صورت. اونجایی که خط کشیدم رو کامل قیچی میکنم. دقیقا رو خط میرم. ما دیگه به اندازه لازم به کارمون آزادی دادیم، دیگه نمیخوام اضافه تر از این حد بشه. بعدا من با اینو بیشتر تمیز کنم. خب بچه ها این الان تیکه پشته. من تیکه پشتم آماده شد. الان ببینید من اندازه تیکه پشت رو بهتون بگم. الان کار من تو تیکه پشت تقریبا 60 سانتی متر. این تیکه الان این بر اینجا تا اینجا 60 سانتی متر. برای کمرش هم 1/2 کارمون هست 50. این تیکه پشته. حالا تیکه جلو. تیکه جلو که الان ما آماده داریمش، فقط تیکه پشت ازش خارج میکنیم. اول میایم این حلقه گردنش رو خارج میکنیم. بچه این تیکه یقه رو شما اگه بخواین کمتر باشه میتونین، من 4 سانتی متر بعد اینکه یقه رو آماده کردم رفتم، شما میتونید 3 سانتی متر برین اگه دوست داشته باشین. من همین اندازه برای من به نظرم خوب هست. میخوام یه ذره باز باشه و جلوی کار هم باز اون 3 سانتی متر اضافه میشه و این به نظرم اندازه هستش. اینم تیکه جلو. دیگه تیکه جلوی ما الان به دست میاد. اینم تیکه پشت. ما 2 تا تیکه جلو نیاز داریم. شما میتونید همین الان یه دونه دیگه تیکه جلو هم آماده کنید و بعدن کارو باش پاک کنید. ولی تیکه جلو رو باید حواستون باشه وقتی دارین پر میکنین کارو، تیکه جلو روبرو هم دیگه قرار میگیرن. یعنی این تیکه با تیکه جلو روبرو همه و ما هنوز اینجا ما وقتی داشتیم محاسبات میکردیم گشادی کار چقدر، اینجا 3 سانتی متر اضافه کردیم. چرا؟ چون اینجا قرار اونجایی باشه که من نمیدونم سجاف هست، جای دکمه هست. تیکه جلو دقیقاً وسط لباس هست. حدود 1 سانتی متر و نیم به یکی تیکه اضافه میشه. 1 سانتی نیم هم به اون یکی تیکه که یه بافه تزیینی میزنیم و بعد هم کارو با زیپ بس میکنیم. خیلی خوب دوستان، بعد از اینکه طرحتون رو آماده کردین به این صورت، یه دونه دیگه کاغذ الگو کپی میگیرین از تیکه پشت و دقیقاً میذارین کنار این و ما میخوایم از سمت چپ، از پهلوی سمت چپ طرح‌ها رو برداریم و به صورت وارونه روی پهلوی سمت راست اون الگویی که کپی کردیم قرار بدیم. به خاطر اینکه اگه بخوایم همینجا کار رو وارونه کنیم، اون حبابا و اون طرح‌هایی که یه سمت کار ایجاد کردیم وارونه میره سمت دیگه و ما اون طرحی که میخوایم رو به دست نمیاریم. پس ما حتما یه الگو کپی میکنیم، میذاریم اون سمت چپ و میذاریم بغل دستمون، دقیقا همین صورتی که من قرار دادم و از سمت چپ، از پهلوی چپ که داریم این کار رو خالی میکنیم، روی پهلوی راست اون کار رو به صورت وارونه قرار میدیم. دقیقا از همینجا ورش میدارم، وارونش میکنم و میذارمش کنار همون. از اینجا خالی میکنیم، از اونجا پر میکنیم، کل کار رو اونجا انجام میدیم. ولی از قبلش حواستون باشه که اون کاغذی که دارین برای سمت چپ دارین کار رو وارونه قرار میدین که بعدش با سنجاق بزنید رو روی یک فوم قرار داده باشین یا روی چیزی که قرار روی سنجاق بزنین که دیگه شما نمیتونین دست بزنید به این تر وقتی که وارونش کردین و سنجاق زدین، چونی که یه رو زمین باشه شما به زمین سنجاق زدین. پس زیرش حتما فومی چیزی که دارین که برای این بافت میخواین اون زیرش رو گذاشته باشین، حتما اونو قبل از اینکه کارتون رو انتقال بدین زیر کاغذ الگوتون قرار بدین و کل کار رو به همین صورت من میذارم و پر میکنم. حواستونم باشه بچه‌ها که کناره های کار کاملا پر بشه، به سمت پایین، پهلو، بالا این کناره های کار رو پر کنید، چون این یکی کت شبیه کت قبلی نیست که ما فقط توش دوخت انجام بدیم، دوختای بزرگ و اینا. این بیشتر تر هست و ما فقط به هم دیگه وصلشون میکنیم و خیلی توشون دوختای بزرگ نیسته. پس ما کناره های کار رو کاملا پر میکنیم و اون یکی چیز ریزایی که شبیه جادوگمه است، یه رنگ دیگه من درست کردم، رنگ شکلاتی، رنگ خزم درست کردم، اونا هم اونجا گذاشتم. من عکس اینا رو هم براتون میذارم وقت طرح آماده کردم. اگه دوست داشته باشین باز ایده بگیرین شبیه من طرح رو پر کنین و یا هر جور که خودتون دوست دارین. میتونین سایز این خزا رو بزرگ کوچیک کنین هر جور که خودتون دوست داشته باشین.
حالا یه چند تا از این طرها هم هسته که من هنوز آموزش اینا رو هم نذاشتم. اینا آسونه، وقتی 2-3 تا از اینا رو یاد بگیریم بقیه‌شو دیگه کاملا نگاش هم که کنید یاد میگیرید. ولی باز هم براتون کار رو میذارم. بچه اون الگوی سمت چپ که من الان قرار دارم طرح و پر میکنم، اگه میبینید اندازه نیست، اون الگو برای یه لباس دیگه بوده. من اینو فقط برای اینکه بهتون بگم چطوری طرح و منتقل کنین اینو گذاشتم کنار. این من باید یه دونه کپی بگیرم اونجا طرح و منتقل کنم. اگه هم نخواین کاغذ اضافی مصرف کنید، میتونید فقط یه عکس از طرح آماده‌تون بگیرید بذارید جلو چشتون و همون کاغذی که دارین رو طرحتون رو منتقل بدید. نگاه کنین به عکس و از سمت چپ که دارین طرح رو میذارین برعکس بذارین، یعنی سمت چپ رو بردارین بذارین رو سمت راست. اینجوری هم دیگه کاغذتون مصرف نمیشه. دیگه همه چی بستگی به خودتون داره. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.